الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید موفق و پیروز باشید. امروز در مورد یکی دیگه از گنج‌های مهمی که وجود دارد صحبت می‌کنیم. در جستجوی گنج هستیم ما و در اطراف ما، در وجود خود ما، در این جهان هستی پر از گنج و پر از کنزهای نهفته است که شاید تا حالا شما بهش پی نبرده باشید، شاید به اون دقت نکرده باشید. یکی از اون گنج‌هایی که امروز می‌خوام دربارش صحبت بکنیم کنز عطا هست. عطا یعنی بخشیدن و بذل و بخشش کردن، حالا چه مادی چه معنوی. پس امروز در مورد گنجینه عطا صحبت میکنیم. این عطا چیه؟ شما خیلی مواقع شنیدید که میگن انسان باید اخذ و عطا داشته باشه. اخذ و عطا یعنی اینکه به اندازه‌ای که میگیری به همون اندازه هم بدی به دیگران. اگر در این جهان چیزی که میگیری، خیراتی که میگیری، بر این جهان چیزی رو افزون کنی و بیافزایی و بدی. و اونهایی که صاحب عطا و بخشش هستن از همه مقدمتر پیشرفت‌ترن. این گنج بسیار مهمه، بسیار مهمه به اون بپردازیم. ابتدا ببینیم تعریف عطا چیه. عطا یعنی بخشش، یعنی بذل و بخشش کردن بدون انتظار مقابل. حالا دیگران هم حتما به تو خواهند داد، ولی به شیوه دیگه و به جوری دیگه به تو خواهند داد. میگن از هر دستی که بدی از همون دست خواهی گرفت. اگه شما چیزی رو اضافه کنید، خداوند هم چنان جهان رو آفریده که به وجود شما افزوده می شود. اونهایی که نشستن فقط دهن باز کردن به اینکه دیگران بهشون بدن و از دیگران بگیرن، هیچ وقت پیشرفت نخواهند کرد. ولی اونهایی که عطاشون، بخشششون بیشتره، بذلشون بیشتره، خودشون چندین برابر اضافه خواهند کرد. و نه تنها این، باید تشکر بکنن از اونهایی که از دست اینها گرفته اند. و یکی از مقوله‌های بسیار مهم و از جمله روایت مهمی که وجود داره میگه اذا اراد الله بعبد خیرا استعمله. اگه خداوند اراده خیر نسبت به یکی از بندگانش داشته باشه، اونو به کار میگیره. یعنی این در استعمال و در خدمت خلق خواهد بود. و در روایت دیگری فرمود اذا اراد الله بعبد خیرا قضى على يده حوائج الناس. و خداوند وقتی یکی رو دوست داره، حوائج مردم رو، نیازهای مردم رو از روی دست اون به فرجام میرساند. یعنی اون وسیله این انجام خیر خواهد شد، اون وسیله رفع حاجات و نیازهای مردم اون شخص خواهد شد. به خاطر همین اون شخص هیچ وقت کاستی نداره، هر روز رو به رشد هست. شما اگر این رو در سطح کوچکتری بیارید، میفرماید که ما نقص مال من صدقه. شما وقتی که صدقه میدی مالت کم نمیشه. حداقل اول چیزی که هست اینه که در دلت احساس بزرگی خواهی کرد، احساس مفید بودن خواهی کرد، احساس میکنی تونستی دردی رو، رنجی رو از یک کسی کم کنی. و این خودش بهترین پاداشی که تو در این دنیا دریافت خواهی کرد. ببین چقدر مهمه که تو این رو داشته باشی. میگن که مثال میزن، نه مثال بلکه واقعیت داشته، یکی از بزرگترین ثروتمندان دنیا، خلاصه میگه که خیلی ثروت داره، مال داره، ماشین داره، وسیله داره، خونه داره، شرکت های فراوان داره، اموال نهفته در بانک ها رو داره، ولی احساس خوشحالی نمیکنه. و روزی میره به دوستش میگه من احساس خوشی نمیکنم، این همه دارم، هر چی رو آرزو کردم انجام دادم، دلم هر ماشینی رو خواست رو خریدم، هر خونه‌ای رو که خواستم بهترینش رو خریدم، خونه و قصری که درش هستم نمیدونم چندین هزار متر هست، بهترین بزرگترین کارخانه ها رو دارم، نمیدونم برندهای معروف جهان مال منه، همه اینها رو دارم، ولی احساس شادی ندارم. دوستش گفت که بیا که بهت بگم چیه. گفت که ایشون رو برداشت، گفت که تعدادی لباس بخر یا بسته‌بندی کردن لباس ها رو. گفت که بریم محله‌های فقیر. با هم رفتن و ایشون به دست خودش این لباس ها رو بین فقرا توزیع میکرد، مواد غذایی و بسته های غذایی رو به اونها میداد. گفت که چنان احساس لذت و خوشی کردم که توی عمرم چنین لذتی رو ندیده بودم. اون لذتی که در این هست. یا
رسول الله علیه السلام میفرماید هر وقتی که احساس کردی که قسوت قلب گرفتی، قسوت قلب دقیقاً معیار مهمی است برای اینکه انسان در نکبت و بدبختیه. گفت که برو امسح علی رأس الیتیم، دست بکش به سر یتیم، باشون مهربان باش، بهشون عطف کن، دلت نرم میشه، اون قسوت قلب از دلت بیرون میره. این نتیجه عطاست. شما رفتی مهربانی کردی، نتیجهش اینه مهربانی برگشته به خودت. و اون کسی که عطا دارد بدون انتظار از دیگران، حتی کسی که شمایی که داری مهمانی میدی، دیگران رو دعوت میکنی خونت غذا میخورن، اونا فضل دارن که میان این حس رو به تو میدن که انسان مفیدی هستی، این حس رو بهت میدن که انسان خوبی هستی. همه میتونن لقمه غذایی رو در یه جایی پیدا کنن بخورن، ولی وقتی که میان خونه تو غذای سفره تو رو میخورن، تو احساس بزرگی خواهی کرد و احساس لذت میکنی. لذت بخشیدن بسیار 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 فراوانتر از این هست که بگیری. به خاطر همین خداوند فرمود الید العلیا، حدیث پیامبر علیه السلام، خیر من الید السفلی، دستی که بالاست بهتر از دستی که پایینه. یعنی اونی که میبخشه بهتر از اونی که میگیره. این بهتری فکر نکنید در فضیلت مکانت اجتماعیه، بلکه اون دست خیلی لذت داره تو میبخشی. اون گرفتنه، تحقیری که در گرفتن وجود داره و احساس ضعفی که در گرفتن وجود داره، احساس ناتوانی که در گرفتن وجود داره، به هیچ وجه قابل مقایسه نیست با احساس بخشیدن. شما یه مبلغی رو میبخشید، لذتی که از اون میبرید به هیچ وجه از هیچ غذایی، از هیچ لباسی، از هیچ ماشینی، از هیچ خونه‌ای نمیگیری. لذا خداوند بخشش رو مرتبه بسیار بزرگ قرار داده است و لذا انسان باید ممنون دیگرانی باشه که میان، وقتی که میان خونت سعی میکنی بهترین آشپزی رو بکنی، بهترین غذاها رو درست کنی. باید ممنونشون باشه که به تو این فرصت رو دادند که ابتکار به خرج بدی. وقتی که معلمی هستی سر کلاس درس میدی، هرچه بیشتر دقت میکنی، انرژی بیشتر میذاری و وقتی بیشتر براشون میذاری، خودت احساس بزرگ شدن، خودت احساس غنی شدن، احساس معنادار شدن در زندگیت میکنی. هیچ چیزی بدتر از این نیست که جایی برای در این دنیا جایگاهی نداشته باشی، در این دنیا احساس کنی که هیچ فایده‌ای در وجودت نیست، ولی وقتی که داری تقدیم میکنی یعنی فایده در وجودت هست. لذا بدانید که هیچ لذتی بالاتر از لذت عطا و بخشش نیست. اون وقت انواع عطا رو بهتون میگم که چیه. انواع زیادی داره، من چند تاشو نام. یکی عطا و بخشش مادیه، یعنی به کسی پول بدی، مال بدی، غذا بدی، صدقه بدی، انفاق کنی، زکات بدی. وقتی که این کارو میکنی ببین چقدر گنج میبری تو در مقابل و اصلا دست پیدا میکنی به گنجی که نظیر نداره. من در مورد اجر قیامتش نمیگم فقط، زیرا که شما زیاد شنیدید که اون کسی که داره انفاق میکنه از 10 برابر تا 700 برابر تا والله یضاعف لمن یشاء خواهید گرفت. لذا خداوند فرمود ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه یرجون تجارتا لن تبور. خیلی مهمه. میگه اونایی که کتاب خدا رو تلاوت کردند و نماز خوندند و انفاق کردند، یعنی بخشیدند، مما رزقناهم، از مالی که بهشون دادیم، رزقی که خداوند بهتون داده بخشیدید، سرا و علانیه، هم به پنهانی بخشیدید هم به آشکار بخشیدید. اون وقت چیه؟ یرجون تجارتا لن تبور. اینها انتظار و امید تجارتی رو دارن که هیچ خسارتی درش نیست. و در دنیا هم چنین است. در دنیا وقتی که شما میبخشید، خداوند چرا اسم زکات رو گذاشته زکات؟ کلمه زکات یعنی رشد کردن، یعنی زیاد شدن، به معنی نمو اومده، به معنی پاک شدن هم اومده. تویی که زکات مالت رو میدی، دلت پاک میشه، یک. دوما رشد میکنی، از اون مرتبه دونی دنیا پرستی بیرون میای و مرتبه میری بالاتر.
پس زکات دادن به نفع خودته. اون ثوابی و اون آثاری که از دادن زکات در همین دنیا میگیری بسیار بسیار فراوانتر از اون مبلغ ناچیزی است که به عنوان زکات دادی. 2.5% مالت رو میدی. یعنی اگر شما 1000 دلار داشته باشی، شما 25 دلارش رو زکات میدی. بسیار ناچیزه. ولی همین مبلغ ناچیز باعث میشه که تو از بخل در بیای. اجر آخرت رو نمیگم که چقدر فراوانه، فقط دنیا رو. از بخل در میای، احساس آرامش میکنی، احساس میکنی انسان مفیدی هستی، احساس میکنی دیگران هم نوع تو هستند، حس میکنی به وجود اون انسانهایی که نیاز دارن. و خدا هم اسمشو گذاشته زکات. اسمشو نگذاشته که اسم دیگری روش نیست، اسمش زکاته. و این نشانه اینه که چقدر عطا و بخشش مهمه. اسم دیگره همین. اگر زکات فرض باشه زکاته، بعداً میاد صدقه تطوع. صدقه هم باز نشانه صدقه، نشانه صدق اخلاص تو و صادق بودنت با خداونده. چه اسم زیبایی روش گذاشته شده. یا جای دیگه فرموده انفاق مما رزقناهم، از اونی که خدا بهمون رزق داده انفاق میکنیم، نفقه میدیم، هزینه به دیگران میدیم، یک مبلغ ناچیز رو به دیگران هم میدیم به شکر اون نعمت. پس اولین نوع از عطا عطای مادی هست. شما در مسائل مادی میبخشید دیگران رو، به دیگران کمک میکنید. عطای دوم عطای علمی هست. انسان عطای علمی داشته باشه و عطای معرفی داشته باشه بسیار مهمه. اونایی که علم رو زیاد میکنن بسیار تأثیر داره. خود پیامبرم علیه السلام فرمود اگه آدم بمیره پرونده اعمالش بسته میشه دیگه، تمومه، با عمرش پروندهش بسته شده، مگر از 3 راه. یک راهشون فرمود اینه که صدقه جاریه باشه. دومین فرمود علم نافع. ببینید این علم شامل تدریس میشه، شامل فتوا دادن میشه و شامل اکتشافات و علوم مختلفی که برای مردم میشه. همه اینا شما وقتی که یک علمی رو به جامعه اضافه میکنید چقدر مردم ازش بهره مند میشن و خودت از همه بیشتر بهره مند خواهی شد. و اون کسی که علمش رو در اختیار دیگران میذاره به علم خودش اضافه میشه. هر روز یک بخشی از نادانی های خودش رو، مجهولات خودش رو کشف میکنه و این از زکات علمه. و لذا خداوندم در قرآن کریم فرمود، میگن که زکات معرفی و زکات علم دارد. و ما هو علی الغیب بضنین. در از جمله صفات هایی که هست این هست که میفرماید اون غیبی که خداوند به پیامبرش داده است از علوم بخل نمیورزه. و ما هو علی الغیب بضنین. علمی که دیگران نمیدانن رو بخل درش نمیورزه. انسانی که بخل بورزه در علوم، علمشو به دیگران نگه، اون علم فراموش میشه، در اختیار دیگران قرار نمیگیره، اجر و ثوابشو نمیگیره، در این دنیا جایگاه و مکانتی نداره. ببینید انسانهای آگاه و عالم قرنها میگذره هنوز نامشون هست، هنوز دیگران براشون دعا میکنن، هنوز مردم از علمشون بهره مند میشن و این نتیجه عطا هست. اون کسی که داره تدریس میکنه صدها دانشجو و صدها طالب علم رو تربیت میکنه و علم بهشون میگه، دیگران هم به ترتیب این ادامه خواهد داشت تا قیام ساعت. مثال علمایی رو نگاه کنید که هر روزی چند صفحه رو نوشتند. امروز مردم بعد قرنها 10 قرن میگذرد مردم هنوز از علم اونها بهره میگیرند. شما مثال امام شافعی رو بگید که امام شافعی در سال 150 هجری به دنیا اومد، یعنی 150 سال بعد از وفات رسول الله علیه السلام، و در سال 205 هم فوت کرده یا 204، یعنی حدود 54 سال سن داشتن که فوت کردن. اما هنوزم نام و آوازه ایشون بر سر زبان هاست. هنوز هم میلیون ها مسلمان از فقه ایشون تبعیت و تقلید میکنن.
و کتاب‌هایی که نوشتن در این زمینه هنوز در دست اهل علم و طلاب علم هست و مصدر فتوای علما هست و این نشانه بسیار بزرگیه و اینه که برکت و بخشش و عطای علمی بسیار بسیار فراوان هست. یکی از همین ها هست، زیرا اگر چیزی رو میدونی کتمان علم نکن. خداوند کسانی که کتمان علم میکنند رو وعید عذاب شدید داده است و خیلی هستن که علم رو کتمان میکنن، علمی به دستشون میرسه اونو پنهان میکنن، یا کتاب نایابی وجود داره اون رو در گنجینه هاشون زندانی کردن و در اختیار دیگران قرار نمیدن. اینها آسیب بسیار شدیدی خواهند دید و بدترین اون این هست که ثواب و اجر و آثار مفید اون علم رو از دیگران منع کردن و این بدترین نوع بخل هست. و اما عطای سوم عطای نصیحته. شما بعضی رو میبینید، بذار در بخش علمی بگم، میبینید در یک عمر کوتاهی بخش بعضیاشون 70 80 100 نوع کتاب رو نوشتن. عمر با برکتی که اینقدر عطا داشتند، اینقدر آثار داشته تراششون، کتاب نوشتند، مقاله نوشتند، در مشارکت های مختلف داشتند و سخنرانی های مختلف کردند، فتواهای مختلف رو دادند، تحقیقات مختلف رو در امور علمی انجام دادند. این بهش میگن بخشش و عطا. مانند یک درخت پرثمری است که ثمر اون بسیار فراوان و دیگران از اون بهره مند میشوند. اینه که میبینیم در تاریخ نام اندک افرادی یا تعداد افرادی مانده است. خیلی ها بودند که رفتن طلب علم کردن، علم رو هم یاد گرفتن، اما چون علمشون رو خالصانه دریافت نکردند و در اختیار دیگران هم نگذاشتند و کتمان علم کرده اند، به جایی نرسیدند. با مرگشون نامشون هم از بین میره. اما عده دیگری با نامشون همچنان علمشون و بخشششون و عطاشون ادامه داره. پس نگاه کنید، عطای معرفی و علمی بسیار بسیار مهم هست. ما باید در جستجوی گنج باشیم. فراموش نکنید ببخشید. چیزی رو که میدونید به دیگران بدید. اگه پولی دارید در اختیار دیگران هم بذارید. اگر راهنمایی بریدید راهنمایی کنید. بخل نورزید در هیچ موردی از موارد بخشش و عطا. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر و فرصتی دیگر شما عزیزان رو به خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.